دوستان سلام، امیدوارم حال همتون خوب باشه و اوضاع بر وفق مرادتون باشه. یکی از رازهای فراموش شده سلامتی برای ما قطع کردن ارتباط مستقیم بدن با طبیعت هستش که ما تو این برنامه میخوایم بیشتر راجع بهش صحبت بکنیم. حتما شما هم شنیدید که میگن کف پا قلب دوم ماست. شاید یه تعدادی از شما بدونید دلایلش و یه تعدادی ندونید، مثل خود من که من این اصطلاح شنیده بودم ولی خب دلایلش رو به طور واضح نمیدونستم که واقعا به چه دلیل کف پا قلب دوم ماست. و وقتی که رفتم دربارش مطالعه کردم از تحقیقات علمی و همینطور طب سنتی، متوجه شدم که واقعا این کف پا مثل یه داروخانه میمونه. یعنی در واقع در کف پای ما هزاران میلیارد سیستم عصبی وجود داره که با تک تک اعضای بدن ما در ارتباطه، با چشم، با گوش، با قلب، کبد، کلیه ها و خیلی خوب میتونه به سلامتی تک تک اعضای بدن کمک بکنه. دقت کردید توی این کشورهای آسیای شرقی چقدر ماساژ کف پا رونق داره و خیلی استفاده میکنن ازش. حتی توریست هم که میرن اونجا از این ماساژهای کف پا استفاده میکنن برای اینکه وقتی که خب پا توی کفش قرار میگیره به طور فشرده شده قرار میگیره، مخصوصا انگشتای پا که توی کفش به هم فشرده میشه، خب احساس اذیت میکنه، احساس خستگی میکنه و اون خستگی و انرژی کم به کل بدن منتقل میشه. خب توی این ماساژهای کف پا خب من چند بار امتحان کردم با این استخونای انگشتا، با این قسمت ها به قدری محکم کف پا رو ماساژ میدن، فشار میدن که اصلا اون موقع ماساژ اصلا انقدر درد داره و بعضی اصلا فریاد میزنن و میگن نه نمیخواد، یا آرومتر ماساژ بده یا اصلا نمیخوام. خیلی محکم ماساژ میدن به خاطر اینکه استخونه هم هست، خب درد زیادی داره. بعد تو کف پا هم که خب گفتم عصبهای زیادی وجود داره و باعث درد میشه، ولی وقتی که ماساژو میگیری میای بیرون اصلا این پاها احساس سبکی بیشتر میکنه. خب ما در زندگی روزمرهمون به طور طبیعی میتونیم این کارو بکنیم، میتونیم کف پاها رو ماساژ بدیم. ما وقتی که حدود مثلا چقدر بگم 20 سال 30 سال پیش خب اصلا صندل و دمپایی پوشیدن توی خونه مد نبود، فقط بیرون از خونه کفش میپوشیدیم. ولی از 20 سال پیش یواش یواش این فرهنگ گسترش پیدا کرد که حتی توی خونه هم، تو داخل خونه هم همه صندل و دمپایی میپوشیم، راه میریم و اصلا به پاهامون اجازه نمیدیم که با زمین در تماس باشن. دقت کردین این ساختمونای بلند، این برجایی که خیلی بلندن، یه میله فلزی اون قسمت بالاشون دارن که وصل به زمین و اون در واقع سیم ارثه که به خاطر وقتی که رعد و برق میزنه اون جریان الکتریکی رعد و برق از اون سیم ارث وارد زمین بشه و باعث تخریب و آتش سوزی توی ساختمون نشه. یا حتی مثلا من یادمه تو ایران که بودم توی این پشت کامیونا یه زنجیری وصل بود از پشت کامیون که روی جاده کشیده میشد برای اینکه الکتریسیته ساکن رو منتقل کنه به زمین. کف پاهای ما هم در واقع همون سیم ارث بدن ما هستن که ارتباط بدن ما رو مستقیما با زمین ایجاد میکنن، ولی به خاطر کفش‌های عایقداری که میپوشیم این ارتباط قطع میشه و نمیتونیم اون انرژی زمین رو، انرژی حیات رو دریافت بکنیم که زمین، آب و هوا انرژی حیات هستن و ما باید از اینها به نحو احسن استفاده کنیم برای سلامتی خودمون، سلامتی جسم و ذهنمون. و ما میتونیم با کف پاهامون انرژی الکتریکی زمین رو دریافت بکنیم. یعنی وقتی که ما پا برهنه راه میریم باعث میشه که انرژی الکتریکی از کف پاها منتقل بشه به کل بدن ما و همونطور که گفتم کف پاهای ما هزاران میلیارد سیستم عصبی داره که به تک تک اعضای بدن ما وصل در ارتباطه. پاهای ما 26 استخوان، 33 مفصل و 19 ماهیچه داره که قوی ترین بخش بدن ماست. یعنی در واقع وزن تمام بدن ما روی پاهامونه، فشار زیادی روی پا هستش و باعث میشه که این پاها در طول روز خسته بشه، بی انرژی بشه و اون خستگی و کمبود انرژی باعث انرژی منفی تو کل بدن ما میشه و
احساس ما رو به هم میزنه، انرژی منفی برای ما ایجاد میکنه، خستگی و بیحالی ایجاد میکنه و وقتی که میایم خود اون کفشا رو که در میاریم، پاهامون که از اون فشردگی کفش در میاد خارج میشه، اصلا یه احساس خوبی تو ما ایجاد میشه. در واقع خیلی وقتا کمردردها و زانو دردهای ما به خاطر کفشای نامناسبی که میپوشیم و همینطور اینکه اجازه نمیدیم که کف پاهامون که سیم ارث بدن ما هستش با زمین در ارتباط قرار بگیره. حالا از لحاظ علمی و از لحاظ طب سنتی این مسئله رو بیشتر بررسی میکنیم. در واقع ضرورت اتصال بدن با زمین به اندازه ضرورت نور خورشید، به اندازه ضرورت آب و هوای پاک، غذای سالم و فعالیت فیزیکی برای بدن ما لازمه. یعنی همه اینها با هم باید برای بدن وجود داشته باشه تا ما یه بدن سالم و سلامت و پر انرژی داشته باشیم. وقتی ما پا برهنه راه میریم، چون بدن ما رسانا هستش، انرژی الکتریکی به صورت جریان مستقیم DC وارد بدن ما میشه و روی تمام سیستم بدن ما از گردش خون گرفته تا سیستم عضلانی تاثیر میذاره و اتصال بدن به زمین باعث میشه که الکترون ها از سطح زمین به بدن منتقل بشه و باعث اثرات آنتی اکسیدانی بشه و این الکترون های موجود در زمین باعث از بین بردن و کاهش التهابات بدن و حتی از بین بردن التهابات خاموش و مخفی که در بدن وجود داره و هنوز بروز نکرده بشه. یه مطالعه در چند سال گذشته در دانشگاه ایرواین کالیفرنیا انجام شد که به این نتیجه رسیدن که به خاطر اینکه زمین قوی ترین آنتی اکسیدان تاکنون شناخته شده هستش، وقتی که بدن در اتصال مستقیم با زمین قرار میگیره، اون آنتی اکسیدان که از زمین به بدن منتقل میشه باعث بهبود در جریان خون صورت و بدن میشه، باعث کاهش التهابات میشه، باعث تقویت سیستم ایمنی بدن، باعث کاهش استرس، باعث کاهش قند خون، افزایش حافظه و همینطور جلوگیری میکنه از لخته شدن خون توی رگها و این باعث بهبود مشکلات قلبی هم میشه. یه مطالعه دیگه انجام شد توسط گروه جراحی مغز و اعصاب دانشگاه علوم پزشکی لهستان و اومدن به یک سری از افرادی که ورزش میکردن یک سیم فلزی بهشون وصل کردن که اون سیم فلزی به یه میله فلزی در داخل زمین وصل شده بود و بعد از ورزش اینها رو تحت آزمایش قرار دادن و دیدن که میزان اوره موجود در خون این افراد که با اون سیم ارث به زمین وصل شده بودن در حد بسیار زیادی کاهش پیدا کرد و اینو ثابت کردن که باعث افزایش دفع اوره کلیوی میشه و بر متابولیسم پروتئین های بدن تأثیر میذاره و باعث تعادل اونها میشه. و از نظر طب سنتی هم که من تحقیق کردم، خب توی کشورهای آسیای شرقی مخصوصا چین، خب طب سنتی و طب سوزنی خیلی رونق داره و خیلی ازش استفاده میکنن. خود من هم چند بار طب سوزنی رو انجام دادم و توی طب سوزنی اینجوریه که میان این سوزنها رو روی نقاط عصبی، گره های عصبی فرو میکنن که خیلی هم درد داره، بعضی جاها خیلی درد داره، بعضی جاها دردش کمتره، برای اینکه اون جریان الکتریکی بدن رو تنظیم بکنن. و حتی اگر مثلا مشکلی توی پا داشته باشی، بعضی مثلا برای ورم پاهاشون مثلا می اومدن طب سوزنی انجام میدادن، حتی تا سر انگشتان پاشون هم در اینجاها همه رو سوزن میزدن، روی پاشون رو سوزن میزدن و واقعا هم خیلی درد داره، ولی خب تو طولانی مدت تأثیر خوبی داره. در کوتاه مدت خودش رو نشون نمیده ولی تو طولانی مدت تأثیر خوبی داره و این باعث میشه که اون جریان الکتریکی بدن که باعث یه سری از مشکلات، دردها، التهابات تو بدن شده از بین بره، اون جریان الکتریکی تنظیم بشه و اونها از بین بره. و در واقع همون کار رو، چون کف پای ما گفتم که عصب‌های خیلی زیادی داره، وقتی ما روی زمین پا برهنه راه بریم، اون عصب‌های کف پای ما در ارتباط مستقیم با زمین قرار میگیره و باعث میشه که خود اون عصب‌ها به صورت طبیعی تحریک بشن و تنظیم کنن اون جریان الکتریکی بدن ما رو. ولی اگر شما میخواید روی زمین راه برید، باید دقت بکنید که روی فرش و موکت و روی سرامیک و کاشی و اینجور چیزهایی که یک عایقی بین زمین طبیعی
و بدن ما قرار گرفته، اونها تأثیری نداره، تأثیر زیادی نداره. حالا شاید روی سنگ و اینها راه برید تأثیر کمی داشته باشه، ولی تأثیرش وقتی زیاد میشه که پا برهنه روی روی شن و ماسه، روی خاک، روی چمن راه برید. این تأثیرش خیلی بیشتره، به خاطر اینکه یه جای ناصافیه. وقتی که شما راه میرید بیشتر این عصب‌های کف پای شما تحریک میشه در اثر برخورد با اون قسمت‌های زمین ناهمواری مثل چمن، مثل شن و ماسه، مثل گل و خاک. در واقع بهتره از سطوح طبیعی زمین استفاده بکنیم. اگر حیاط دارید، توی حیاط میتونید راه برید، توی باغچه راه برید، یا اگر امکانش رو ندارید توی آپارتمان زندگی میکنید، میتونید برید توی قسمتی از پارکی که چمن داره و مطمئن هستید که اونجا تمیزه و مشکلی برای پاتون ایجاد نمیشه، توی اون قسمت راه برید. یا حتی مثلا توی پیکنیک ما میریم، توی اون فاصله‌ای که ماشین پارک شده تا جایی که مثلا کمپ کردیم، اون فاصله بین ماشین تا کمپ رو میتونید با پای پیاده برید بیاید، اول تمیز بکنید که مشکلی برای پاتون ایجاد نشه و پیاده رفت آمد بکنید. همین فاصله کوتاهی که شما روی قسمتی از چمن، شن و ماسه یا خاک راه میرید، این تأثیرش خیلی بیشتر از اون تأثیر طب سوزنی، تأثیر ماساژ پا و یا خیلی از داروهای دیگه هستش. یعنی در واقع به صورت طبیعی ما میتونیم خیلی از این کارا رو از طریق انرژی حیات زمین و هوا و آب بگیریم. یه تحقیقی انجام دادن از چندین زن و مرد سالخورده بالای 90 سال که هم سالم و سلامت بودن و هم سرحال و پر انرژی بودن. سوال کردن که شما چطور بالای 90 سال دارید و هم از لحاظ جسمی کاملا سالم و سلامتید و هم پر انرژی و سرحال هستید، و اکثرشون 2 مورد رو خیلی تاکید کردن. یکی کم خوردن بود و یکی پا برهنه راه رفتن بود، که میگفتن ما تغذیه‌مون و تغذیه سالمی داریم و کم غذا میخوریم و همین که سعی میکنیم در روز حتما نیم ساعت رو پا برهنه راه بریم. پا برهنه روی زمین راه رفتن باعث میشه که انرژی منفی از بدن ما تخلیه بشه و انرژی مثبت از زمین به بدن ما منتقل بشه و این باعث احساس خوب و خوشایندی در ما میشه، حتی تا جایی که به احساس سپاسگزاری میرسه. باعث افزایش آرامش تو بدن ما میشه، باعث کاهش دردهای عضلانی و کمردرد و پادرد میشه، باعث کاهش وزن میشه، باعث گوارش بهتر میشه، دستگاه گوارش خیلی نرمتر و روونتر کار میکنه، باعث افزایش طول عمر میشه و حتی باعث افزایش تقویت بینایی میشه. مواقعی که شما احساس ناخوشایند و احساس منفی دارید یا استرس دارید، سعی کنید یه جایی رو پیدا کنید، مثل یه گوشه‌ای از پارک یا حیاط یا هر جایی، و 15 دقیقه تا نیم ساعت پا برهنه اونجا راه برید. این باعث میشه که اون انرژی منفی شما که از طریق ذهنتون به بدن منتقل شده، اون انرژی منفی تخلیه بشه و انرژی مثبت وارد بدنتون بشه و احساستون در طول اون نیم ساعت پا برهنه راه رفتن خیلی بهتر بشه و اون وقت بتونید تصمیمات بهتر بگیرید و ایده های بهتر به ذهنتون برسه. در واقع این تحقیقات هم از نظر علمی من توضیح دادم، هم از نظر طب سنتی توضیح دادم، اینها ثابت میکنه که ما در واقع کف پامون خودش یک داروخانه است. فقط باید بتونیم از این داروخانه در دسترسمون به نحو احسن استفاده کنیم، مراقبش باشیم و بتونیم در ارتباط مستقیم قرار بدیم با مادر طبیعت که همون زمین هستش. امیدوارم هممون از این اطلاعات مفید استفاده بکنیم و بتونیم روزانه 15 دقیقه تا نیم ساعت هر چقدر که میتونیم پا برهنه راه بریم و به سلامتی بیشتر بدنمون کمک بکنیم. سالم و سلامت باشید و روز و شب خوبی داشته باشید. خدا نگهدار همتون.